صبر کن یکم کرم رو صورت دخترم بزنم. 20 شد. کرم مای 20 ساله که با کیفیت 20 در تمام لحظه های شما حضور داره. مای 20 ساله که 20. فیلمنت تقدیم میکنن. آقا چه اتفاقی افتاد اینجا؟ همه رو کشتن. غیرتو بزنه چه مردم نکرد. خیلی خوب شد که بچه ما زنده بود. که مال کلت کمری برتا. این مدل کلا قدیمی تره. اکثرا هم دست نیروهای اطلاعاتی بودن. یعنی چی؟ کی آقا؟ تنها سرنخی که داریم همین اسلحه‌ای که بعد 20 سال باهاش شکل شد. چه آقای خوش‌قیافه‌ای داری؟ اینقدر پشتم گرم هست که همینجا خفت کنم کسی هم کاری بهم نداشته باشه. هستم. من تیرم خطر نمیره. هر جایی باشی پیدات میکنم یه جوری میکشمت مثل کفتار جیغ بکشی. چه غلطی میکنی وسط زندگی من؟ سکوت! سکوت! برتا، داستان یک اسلحه. کارگردان امیرحسین ترابی. تهیه کننده کامران حجازی. چه کار میخوای بکنی؟ میخوام یه جسد برش جور کنم وگرنه فاطمه‌مو خونده است. آروم بکشش گوشه باش. یه خورش میدی آب از آب تکون نمیخوره. نصف بدنش فلج شده، شاید نتونه تا آخر اون حرف بزنه. میمود براش خیلی بهتر بود. ژن ادیبی واسه من حرومه، واسه تو حلاله؟ از یاد رفته. کارگردان برزو نیک نژاد. تهیه کننده مجتبی وحیدی. دوشنبه ها ساعت 20 در فیلم نت. 3 2 1. به انجمن اشباح خوش آمدید. من بلافاصله بگم که شبکیه کانکت جان. نفس موسیقی چی میگی؟ خاک بر سرم منه که برم زم بگیرم شرط و شروطی داره. میتونی قیافه خود انگوش کوچیک رو نشون بدی؟ ولی واقعا ما از جونمون مایه گذاشتیم. مخصوصا شما. شبه ما رو دست انداخت قشنگ. چه منو به عنوان گیج‌ترین فرد گروه میندازم بیرون. بالگل. من همیشه چوب این آدمای با اخلاقو میخورم. انجمن اشباح همکنون در فیلم نت. نذار آرزوهات گم بشن. گرم به گرم به آرزوهات نزدیکتر شو. اینجا فیناله. و الیا من آسمونا شوفرم باچه فروشای کوچه مهران و مرد اینجا. اگر مرد در تون باد حادثه می‌ایستد و قلبش را در برابر کارد میگیرد، برای آن است که خود را بشناسد، برای آن است که چون پولاد آب دیده شود. کار اولتر. آقا مصطفی این مرده آقا فهیم بنابراین به کین نشسته دشتیان، وجدان آگاه و رنج دیده یک مرد در پا خواسته برای انتقام خونی به ناحق ریخته. اینجا فیناله. همیشه تا در خانه هفتم رفتم اما تو نرفتم. اون تو هیچ کس نیست.
اسرائیل. ببین آقا حسینی خود کردی باهاش وایسی نگاه کنی. این دفعه میخوام تا ته خط برم، تا اون ته تاش. در کنار بزرگ سینما بچه‌ها رامبو، بازیگر محدود نقش‌های استثنایی مهسا، در کنار دو بزرگ سینما بچه‌ها سامان و محسن. ظهر یک شنبه من جدول نیمه تموم همه خونه هاش سیاه. کارناوال تر واقعا یه برای مسخره ایه. کارناوال تر. اصلا ثبت من اینو بردار. کارناوال تر رو یک شنبه ها ببینید. یک روز آفتابی گرم قشنگ و مسابقه حذفی بین محسن شریفیان و امیرحسین رستمی. آقای رستمی انصراف دادن، سامان برگشت. و من لیستو نگاه کردم سامان احتشامی آخه حذف شد، باختش، هر دوتا مسابقه رو باخت. من 3 روزه میدونم که میخوام بیام جای امیرحسین عزیز. شما میدونستین؟ من نمیدونستم. چرا کسی به من نگفت پس؟ آدم میخوابه، بلند میشه، بعد یه اتفاقات دیگه ای میافته. امیرحسین رستمی مجبور شد که برای اجرای سوم اصلا ایده عوض بکنه. فرمول اجراییه چون چند صحنه میشد عملا به امروز نمیرسیدن دیگه. به نظر شما اگه رستمی انصراف نمیداد کی میبرد؟ رستمی یا شریفیان؟ خدایی سخته بخوای با رفیق 20 سالت مسابقه بدی. درسته همه سرگورا با هم رفیقم، ولی رفاقت این دوتا به 20 سال پیش برمیگرده. نه دیگه این واسه ما دل نمیشه. فکر کن اول شریفیان با 5 تا رای جلو بود، آخرش با 3 تا باخت. البته به نظر من اختلاف 3 رای باخت حساب نمیشه. یه جورایی این دوتا رفیق با هم مساوی شدن. محسن شریفیان حرف نداره، من باش گریه میکنم. دعواست امروز، دعواست بین من و محسن شریفیان. باش عشق میکنم، باش صفا میکنم. تو نمیتونی میونه من و محسن به هم بزنی. هادی بودو بیا سمچه که شریفیان شروع شد. بودو خدا نگاه کن، این از من نگیری پلانو گیریم نگیر. من خیلی نامردم. گیریم بابا شما رو همینطوری دوست دارم. اول صبح ما اومدیم گیریم، بدون گیریم اومدیم. بوشهر انگار توش پر قصه است. مردم گفتم که دنبال داستان‌های همین الان زندگیتونه، نه اصلا قلم فرسایی کنی، ادبیاتیش کنی، نه کار عجیب غریبی بکنی. پر رازه. اصلا مردمش انگار یه جور دیگه‌ای دارن زندگی. هر کی یه بار رفته جنوب میفهمه وقتی میگم میری اونجا یه تیکه از روحتو میذاری منظورم چیه. والا چشمم نظر کن مبروم در کوی دلدار دلدارم نظر کن یارت سلامت میرساند که مادن اقربینو فرود بدی فرود بدی خسته شدم خسته شدم پارو بزن مقداد بیا پارو بزن مقداد بیا ورود بدی سرویس شده آرو بزن ما امروز طرفدار شماییم، میخوایم سامان رو بخریم. خواهش میکنم طرفدار ما نباش. خواهش میکنم اجازه بدید من طرفدارتون باشم. نه دوربین پشت دوربین کجا رفت؟ خواهش میکنم آقا شما طرفدار ما نباش. میخوایم
گرمای جنوب رو بیاریم اینجا، تقسیم کنیم بین بچه‌ای که اینجا هستن انشالله. اصلا اینجا هیچ کس ناراضی بیرون نمیره. آقای شریفیان خوش اخلاقه؟ محسن آره خداییش؟ بله. اصلا دیر نمودن با من در مورد دیر نمودن صحبت نکن. باشه رو اعصاب من درو. تو نشستی برای چی دورت بگردم؟ شیکرم نمیخوام، ریت میخوام. حالا بشین. آکار تو فعلا اینا رو بچین. یهو جوش میاری. یهو جوش میاری. کجا من جوش میارم؟ نه برگردیم. سوال بعدیم قشنگه. نه. امروز هم چیز خیام خونی داریم. چی میشه نتیجه؟ نتیجه عالی میشه. به نظر من اجراهایی که تو کارناوال هستش باید مثل خودش منحصر به فرد باشه. خیامتو بخون. یعنی اگه یه چیزی مثل خیام خانی اجرا می‌کنی، اگه نیای ویژش بکنی و یه چیز جالبی توش بری جواب نمیده. شاید اگه آقای شریفیان یه بازی با این خیام خانی میکرد برنده میشه. تو مراسم خیام خانی قبلا دیده بودی؟ بله دیده بودم. آره شنیده بودم ولی ندیده بودم حقیقتا. توی بوشهر دیدی تا حالا خیام خانی لایو؟ نه متاسفانه. مثلا میتونست اجراشو با قطعه‌های احسان عبدیپور ترکیب بکنه. جفتشون هم بوشهریان. البته نظر منه ها. ما به بادکنک میگفتیم و میگیم و احتمالاً خواهیم گفت بمبوله و حالا میخونم خدمتتون. ما خیلی برد میاریم که از بیرون فقط بردن، از تو یه باخت تمام عیاریم. به نظرتون روحیه جنوبی‌ها به خاطر تاثیرات خیامه؟ میتونه اینطور باشه. ببین ما وقتی نمیتونیم تاثیر خیام رو توی جنوب واقعا نادیده بگیریم. خیام به نوعی ادبیات رو آورد تو خونه ما. اصلا خیلی مفاهیم عمیقی رو به ما تزریق کرد، مثلا توی بندر بوشهر. از خیام شعر بلدی؟ بله. میخونی؟ بله. بفرمایید. شعری از خیام حفظی؟ بله. حفظی؟ بله. این کوزه چون من عاشق زاری بوده است. نه من اگه ساده فکر کردم واقعا بلدی. نه عزیزم بلد نیست. میشه تو گوشیتون یه شعر خیام پیدا کنی؟ پیدا کردی؟ بله. بلدی یا بلد نیستی؟ بلد نیست. میشه یه دونه سرچ کنی پیدا کنی؟ دریاب دمی که با طرب میگه. ماشاءالله همینو بنویس. آقای دکتر دیدین مثلا اینایی که میگن طرف امضای خودشو داره تو کارش، مثلا شریفیان امضاش اون نیمبونشه، مثلا نیمبون میزنه و تو موسیقی جنوبی و حال و هوای جنوبی اینا. یا مثلا سامان آهنگ هایی که انتخاب میکنه برای نواختن به نظر من امضای شخصی خودشه. یا مثلا رامبدم اون مثلا کودک درونی که داره، اون شور و هیجانی که داره، اینا به نظرم امضاهای شخصی خودشونه. یا مثلا من هنوز مثلا امضای شخصی خودم رو پیدا نکردم. ولی چیز خیلی جالب امروز دیدم، خیلی به نظرم امضای آدما به شخصیتشون ربط داره. مثلا چجوری امضا میکنن، چجوری مینویسن، نوشتن آدما، خطشون، دست خطشون، چجوری خودکار رو میگیرن، چجوری. آقای دکتر شما انقدر مینویسین، میشه دست خطتون رو ببینم؟ سلام، اینجا ببینم. کودتای یه شبه چیکار کردی؟ چطوری؟ سلام. چطوره؟ باورت میشد جوله هست بشه؟ عجیب بود. عجیب. چرا هست شد؟ حالش خوب نبوده تو داخل. خیلی عجیب. حالش خوب نبوده تو چیز پاسو. یه چیز بامزه، برادران شهرکی بین شریفیان و احتشامی مشترکن. یکی برای این بره، یکی برای اون بره. یه جورایی رقابت بین دو برادرم هست به نظرم این سری. این آقا تو گروه محسن شریفیانه، آقای بهنام شرکی. این آقا تو گروه سامان احتشامی جناب آقای بابک شرکی. الان خانواده شرکی بعد از پخش این برنامه فرداش میرن دادگستری. صحیحه؟ من قاعدتا باید طرفدار بابام باشم، ولی خب هرچی بخوام حساب کنیم من در دو طرف یعنی
آشنام هستید میشم. من فکر کنم هر کسی برنده بشه من دست خالی نمیرم عزیزم. چون محسن که عین برادر بزرگ منه، بهنام که برادر کوچیک منه، سامانم که عزیزترین رفیق منه. من مطمئنا از این مسابقه دست خالی بیرون نمیرم. بریم طبق معمول سراغ بحث دکور. کافه های کوچه های بوشهر با جزئیات زیاد، اکسسوار خفن. ولی سوال اینجاست، آیا لازم بود این همه جزئیات؟ اصلا این دکور بین اجرا اختلافشون خیلی زیاد نبود با هم دیگه؟ اینم شنیدم که حواشی خیلی زیادی داشته این دکور. به نظرم وقتشه که بریم با بچه‌ها یه صحنه یک صحبتی بکنیم. سلام. حال شما خوبین؟ بفرمایید. خواهش می‌کنم. قربون شما. داشتم تعریف کارتون رو می‌کردم، میگفتم که این دکوری که واسه آقای شریفیان زدین واقعاً حال و هوای جنوب و خفن و پر از جزئیات. مرسی، لطف دارید. دمتون گرم. ولی باز هم دکور به اجرا سر بود. شاید سخت‌ترین و اذیت کننده ترین دکورمون این دکور بود. آره، به خاطر اینکه ما تا روز قبل از اجرا اصلا کانسپت اجرای چیز دیگه ای بود و قرار بود یک قطعه کردی اجرا بشه. از کردستان به جنوبستان رسیدن. تقریبا ساعت 11 ظهر روز قبل از اجرا جناب شریفیان عوض کردن کانسپتشون و نگفتن چرا عوض کردن؟ نه فقط گفتن که میخوان اون قطعه رو اجرا کنن و البته خودشون برای ما این راهو گذاشتن که خیلی دکور خاصی نمیخوان و اصلا احتیاجی نیست فقط با یه ویدیو وال یا حتی اصلا با صحنه ساده خود کارناوال هم اجرا رو میرن. یعنی فورسی نذاشتن واسهتون بعد شما اونو تحویل دادین؟ نه اصلا. ولی خب ما از اونجایی که یه ذره با خودمون تو رقابت هستیم توسط خود آقای نصراللهی تصمیم گرفته شد که برای این دکور حتما هم طراحی هم اجرا انجام بشه. ولی واقعیت اینه که زمان شروع اجرا و تأمین متریال از تقریبا 4 و 5 بعد از ظهر شروع شد روز قبل از اجرا. یعنی 3 که بهتون گفتن اجرا میخوان عوض کنن، از 4 و 5 تازه ما تأمین متریال کردیم و همه جا ممکن بود بسته باشه، نتونین اکسسوار بگیرین. خیلی تو این زمینه توی تنگنا بودیم واقعا. ولی خب 8 شب تقریبا ما استارت زدیم و 8 صبح فرداش آره اجرا رو رسوندیم. شاید برای ما اون جمله‌ای که آقای جوان توی افتتاحیه میگفت شد برای این برنامه رو ما اون روز واقعا تجربهش کردیم. حالا باز ما آمدن شد. والا پیش بینی ما خیلی امیدواریم به انشاءالله گذر از این مرحله. خانم طراح لباس همه رو اینطوری کردی؟ نه یه چیزی دادیشون بالاخره. الان همه اینطوری شدن؟ هر کی یه شکل دیگه، مگه نگفتی رنگی بدین؟ آره نه الان میبینم که همه یه طرح داره، مثلا این داره اون داره، محمود داشت اون بدم نیست درشکی برداری داره اتفاقا هم رنگش نباشه که بهتره. میخوای ببندی ببینی؟ یه چیز دیگه داریم، رنگ دیگه داریم برجاب خیلی بزرگه. تنگی که میگی شکمم میفته توش. اینم که دیگه خیلی شلوولن نمیگی یه خمه قاش و اینا. 30 سال پیش محسنو خدا نگه داره شبنم مقدمی رو که موجب شد من به محسن بگم محسنو. آره واقعا خدا نگه داشته واقعا. محسن شریف استاد محسن شریفیان من نوکرتم 25-30 سال پیش. مارادونا اولین کسی که مارادونات نکردن. آره اولین کسی که گفتش که سامانتش هم شبیه مارادوناست محسن شریفی. سامان بیا بگو که الان که داری میشینی گیریم مارادونا کنن. نه من شبیه مارادونا هم ولی فوتبال بلد نیستم. خب یکم واسه چی خیلی بیکاره با همشون میدو داوره اون. دیگو مارادونا. میگن دستخط هر کسی منحصر به فرد خودشه. یعنی اینجوریه که با دستخط آدما یه جوری میتونی به روحیه‌شون و شخصیتشون و این چیزاشون پی ببری. حالا من میگم بریم ببینیم دستخط بچهای کارناوال چجوریه. آقا جوان. بله. سلام. سلام. خوبی؟ این خسته نباشین. مخلصم. از خیام شعر بلدین؟ از خیام؟ من
من اصولا شعر کم حفظم. ببخشید دراز کشیدم معذرت. حواسم نبود. من شعر کم حفظم. ولی از خیام میتونم الان یه چیزی برات بگم. بر سبزه نشین و خوش بزی روزی چند، زان پیش که سبزه بروید از خاک. سبزه بردمد از سبزه بردمد از خاک. میشه اینو بنویسیم برام؟ آره. هر جایی از این ما الان زرده نشستیم و سبزه نشستیم. زرده نشستیم. چقدر بی‌مزه بود. طنز تلخه. خیلی تلخه. جوان. هنگامی که هیچ یارو یاوری چیزا کجاست؟ من دیگه اصلا پول نقد نگه نمیدارم. همه رو از میلی طلا میخرم. میلی به قدرت طلا. اوکالا خرید آنلاین با اوکالا، ارسال رایگان با اوکالا، از سوپرمارکت ها میرسونم همینا بیا اوکالا. ما میدونی که خط هر کسی امضای اون آدمه، یعنی در واقع خصوصیات فردیشو شاید بشه توش خوند. معتقدین به این جمله؟ نه. به نظرم دستخط هر کسی ویژگی فردیشو یه ذره نشون میده. 100% قبول داری؟ آره حتما. خط خیلی به نظرم موضوع جالبیه. خیلی به روح و روان آدم ربط داره. من خودم در وضعیتایی که بی‌حوصله و کلافم خب بدیهیه. خطم خیلی بد و وحشی میشه. تو روانشناسی هم این هستش که از روی خط روحیه و کاراکتر تحلیل شخصیت میکنه. به نظرم یه ذره درونگرا. شاید این بخشی که من میگم اینا رو نزدیک هم نوشته یا کلمات کوچیک نوشته و یه ذره تو هم نوشته، شاید به خاطر درونگرا بودنش. این خیلی درسته. بله. اصلا همه چی انگار یه پیچش و گردش و نرمش. روحیت چجوریه؟ روحیه صبور و آرومی دارم. به نظر من که هم یه ذره خودشو میشناسم، هم الان دست خطشو میبینم، خیلی آدم مهربون و منعطف و همراه و ایناست. هستم. درست میگم؟ خیلی دیر عصبانی میشیم. درست میگم؟ تقریبا نمیشم. سلام. فکر می‌کنم هر کسی از رفتن امیرحسین ناراحت شد، سامان احتشامی خوشحال شد. بله ما رو بریم بله. یه جورایی بازگشت غرورآفرینش و مدیون انصراف غمگین امیرحسین رستمیه. کار سامان احتشامیه. با سرعت زیاد و فورس داریم کارا رو انجام میدیم. امیدوارم که مردم دوست داشته باشن. همزمان 3 تا دکور رو تقریبا 2 روز 3 روز انجام میدیم. آره خیلی فورسی و واقعا فشرده است. خیلی زیباست، عین کلاویای پیانو دیگه. بریم تمرین سامان احتشامی رو ببینیم، یکم اذیتش کنیم. من نیومدم اینجا نمیدونم معلمی کنم بگم خیلی حالیه موازی حرفا، اومدم دلتون رو شاد کنم. عجب دکوری از پشت. من و بابک شرکی جفتمون تحصیل کرده موسیقی هستیم. هممون هم میتونستیم از این آهنگا براتون بزنیم. ولی برای دل شما میخوایم ساز بزنیم. ایشالله دلتون همیشه شاد باشه. بچه‌ها خیلی آسونه ها. اینو ببین، این سیاهه رو ببین. قرینه اینو بزنیم اونجا. ولی خب این باید بچرخه. بعد بیاد داخل، بیار داخل تر. یعنی بابک شرکی این همه جا میخواد چیکار؟ بابک شرکی به تمرین کنیم. به نظر من سامان احتشامی یه جورایی بردش و مدیون رضا دربندیه. یعنی اگه آقای دربندی اون کارا رو با دفن نمی‌کرد اصلا سامان نمی‌برد. خیلی ناراحتم که محسن جان رای نیاورد. جذابیت این کار در اینی که با 2 تا ساز فرنگی مثل پیانو و ویولو ما می‌خوایم نغمه‌های ایرانی اجرا کنیم. بزن برو اینه بزن میخونن نغمه گل لب کارو هر روز نمیشه عوض کنن همینجور بزن
خانوم دارن پیانو کوک میکنن. بسه. حالا میشه بگین هر پیانو رویال چنده؟ دیگه معمولی ترین پیانو رویال حتما بالای 1 میلیارد هست. بچهای کارناوال‌تر ما 2 تا پیانو رو صحنه داریم. چرا؟ چون یکیش کوک کلاسیک هست، یکیش کوک وطن خودمون ایران هست. مهندس کارناوال‌تر هم افتاده دنبال اینکه خطاطی و فلان و اینا، از همه داره از خط میگیره و اینا. آره بابا میدونم، من نفر آخرم اتفاقا. چرا؟ خط من خیلی خوبه دیگه. آره. استاد چجوریه خطتون؟ ندیدم من تو چیزی از من شاگرد ابرقانی بودم. ابرقانی همون که تو کوه بود، 20 سال تو کوه بود. بعد کوه شد استاد خطاطی. متخصص در تمامی امورن ها. خطاط هم هستن. راسکو. چرا نمیذاری خانومتون پیانو بزنه؟ خانومم پیانو میزده، خانوم من شاگرد من بوده. راز از 14 سالگی شاگرد من بوده و در سن 18 سالگیش با من ازدواج کرده. آخه فکر میکنی که اینقدر زود ازدواج کردین تاثیر داشته تو پیشرفتتون؟ حتما تاثیر داشته. من هر چی دارم و ندارم با همراهی همسرم بوده. چه عالی و قشنگ. اصلا کاری نبوده و فعالیتی نبوده که من بدون همسرم انجام بدم و در این 25 سالی که ازدواج کردم روزی نبوده که بدون همسرم باشم. این یکی رو راضی بودم ازش. الان دیگه فکر میکنم نزدیکایش. بچه‌ها ساعت چنده؟ خب 11 است تازه. ساعت 12:30. هنوز اجرای دوم شروع نشده. همچنان داره اونجا نقاشی میشه و داره آماده میشه که مردم عزیزمون تصویر خوبی رو ببینن از ما. من از هر کسی ببازم ناراحت نمیشم. 2 تا قبلی هم که باختم خدا وکیلی ناراحت نشدم. حال شما چطوره؟ خیلی چاکریم. خب بریم سراغ حامی عزیز برنامه کارناوال‌تر. بانک شهر فرصتی فراهم کرده که شما میتونین با نصب افتتاح حساب و استفاده از همراه شهر پلاس از دوستاتون دعوت کنین تا به جمع بانک شهریا بپیوندن. اینجوریه که به ازای هر دعوتی که منجر به نصب و افتتاح حساب بشه تا سقف 10 نفر مبلغ 70,000 تومان به حساب شما و 30,000 تومان به حساب اون عزیزی که با کد دعوت شما اپلیکیشن رو نصب کرده و تو بانک شهر حساب باز کرده واریز میشه. اگه تو بانک شهر حساب دارین که خب همین الان برین از طریق همراه شهر پلاس دوستاتون رو دعوت کنین. اگه حساب ندارین خیلی ساده عدد 5 رو به 2035 ارسال بکنید تا لینک نصب نرم افزار براتون ارسال بشه و بعد برین دوستاتون رو دعوت کنید. خدافظ. زمین باشه. چی شد؟ بر سبز با قلم درشت دارم می‌نویسم، زده قلم درشت بود. آها. بر سبزه نشین و خب اینو بنویسین اول. بر سبزه نشین و خوش بزی. نشین و خوش بزی روزی چند. عزیز. عزیزتر. اومدم بنویسم عزیزتر. آمود عزیزتر. در برنامه کارناوال‌تر. آره. آقا جوان جدی خیلی خوشخطینا. واقعی میگی؟ آره دقت کردین همش انحنا داره. آره مثل خودتونه. همش انحنا داریم. پر انحنایی. منحنیه. خودتون نظرتون راجع به خطتون چیه؟ خطم من پدر خدا بیامرزم خیلی خوش خط بود. متشکرم. خیلی رفتگان شما رو. خیلی خوش خط بود. خیلی یعنی خط کار میکرد، هم خط خودکاری مدادیش اینجوریش، ریزش هم خوب با قلم بود. ولی میخوام اینو بگم من هیچ وقت نتونستم اینقدر خوشخط باشم چون اینقدر بهش نپرداختم. ولی الان اینم مثلا با نمکه جالبه. بریم اجرای شریفیان رو ببینیم. سلام خوبین؟ خسته نباشین. چند نفری کلا؟ 500 نفر. باید همه رو بیاره دیگه. من چشم بسته سامان کشم. من با تو به جا رو ببینیم.
یعنی یه کنسرت صرف واسه چادر کارناوال جالب بود. آقای شریفیان نبودا؟ دو رأی 482 ولی همچنان رویا بیشترین رأی داره. بچه خسته نباشی. خیلی همه ناز شاکریم. خسته نباشی. بینش بله تو باید سازت باشه. بالا بدون تعارف همش خوب بودن. مخاطب همه خوب بود. همیشه خوب بودن. اصلا مخاطب ما بی‌نظیرن. بداهه بود. بله آفرین بداهه بود. اگر من دستکاری بکنم اشتباهه. دخترم معلوم نیست کجا پا شده رفته. ملیکا 2 کلمه حرف آدم میخواد باش بزنه باید کل اینجا رو دنبالش بگرده. وتره؟ وتر بیا تو حرف نزن. اینو ببین اصلا حرفی نمیتونی بزنی. اینو نکن. ببین ملیکا نبود. من مجبورم با تو صحبت کنم. این دست خط آدم هست. این خط من این چقدر قشنگه. ولی ما خیلی دست خط تو خوشگله. آفرین از همه اینا بهتره. میدونم بعد همه رسیده. الان یه چیز بهتون میگم. خب راجع ببین که مهسا ایشون از شما خیلی گله‌مندن. از خطش معلومه که از من گله‌منده. بله چون نوشته میلاد مهدوی پدر ما رو در آوردی. آقا راست من نمیدونم. اینجا نوشته و گله‌مندن. تو از کلامش فهمیدی. بله. ولی اینا از نظر من یه حس برونگرایی میده. خیلی به نظرم اعتماد به نفسشون خوبه چون قلم رو خیلی محکم روی کاغذ فشردن. تو به نظرم خیلی پسر ساده‌ای هستی. درست میگم؟ آره زود باوری از نظر من. زود باورم بعضی وقتا آره. و خیلی صاف و ساده و صادقی. آره حقیقتا چوب صداقت همون میخوام. چوب صداقت تو میخوری. پس اینم تایید میکنی. یعنی من 2 تا حدس از تو و خصوصیت اخلاقی هستم به شدت. یکی این که به نظرم آدم منظمی در زندگی خصوصیت نیستی. تو کار خیلی منظم و مرتبی. اون به خاطر دغدغه کاریمه واقعا نمیتونم باشم. تو آدم منعطفی هستی؟ تقریبا سعی میکنم باشم. به نظرم کسی که منعطف نباشه توی تیم بزرگی نمیتونه کار کنه. این بهش میخوره که خیلی درگیر فاکتور و این چیزا باشه. اینا باشه؟ آره خیلی درگیر. نمیدونم. بریم اجرای استاد احتشامی رو ببینیم. از ته دل دارم لذت می‌برم. 2 شبه شاهکارم. گروه نوازی، تک نوازی، همه چی داره. دست دخترون نوازی بیان بیرون از خونه با دندازی. فکر میکنم همه ما با تمام آهنگ‌هایی که سامان نواخت خاطره داریم. یعنی سامان یه جور هوشمندانه اومد از حافظه موسیقایی ما استفاده کرد. لب کارم عالی بود، عالی. و نظر ما رو جلب کرد. ولی باحال‌تر نمیشد که مثلا یه آهنگی رو خودش میساخت، آهنگسازیشو میکرد، بعد آهنگ اورجینال خودش رو مینوا. 477 رنگ. بابا میگم سامان ترکوندا. آخه سامان که میتونه اینجوری جماعت رو بگیره دستش، چرا 2 تای اجرای قبلی اجرای اولش بی‌نظیر بود. نه آره ولی اجرای دوم دیگه اشتباه کرد. اجرای دوم اشتباه نکرد. دلش خواست معلم میشه. نه من نمیگم معلم نمیشد، من میگم ریتم نداشت اجرای دوم. میدونی یه جا میافتاد ولی عجب اجرایی بود. عجب اجرایی بود آقا، عجب. یه خبر جذاب براتون دارم که وقتی بشنوین میگین مگه ممکن اصلا همچین چیزی وجود داره؟ بانک شهر اومده یه جشنواره باحال را انداخته به اسم وزین شهر. حالا داستانش چیه؟ شما میان یه پولی رو سپرده میکنین تو حسابتون، بعد تا 7 برابر میانگین پولتون
تا سقف 600 میلیون تومان میتونیم وام بگیریم. حالا بخش جذابش چیه؟ نه چک میخواد، نه سفته میخواد، نه گواهی کسب از حقوق میخواد. قسطاش هم بلند مدت و راحت، سودش هم فقط 12%. یه طرح جذاب و باحال واسه شماهایی که منتظرشین. خدافظ. چشاش ابرای سنگین میبینم، جمعه ها اونجای بارون. با توجه به اینکه جنوبی هستم اجرای آقای محسن شریفیان رو انتخاب میکنم، به خاطر اینکه عشقش و اون بازی انگشتاش روی کلاویه‌های سازو خیلی دوست دارم. محسن شریفیان. سامان احتشامی. من از محسن شریفیان خیلی خوشم اومد. سامان احتشامی. سامان احتشامی. محسن شریفیان. دست به زلفاش نزنید مروارید رنگ بله. ترکیب ویولون با پیانو آقای احتشامی من میتونه بده. 100% آقای احتشامی. 100%. من از فضاسازیش خیلی خوشم اومد. قشنگ منو برد وسط. من نیمبون و دمام رو توی اجراشون خیلی دوست داشتم. خانواده امشب شاید 20. هر دیگه بس. سامان حذف میشه یا میمونه؟ نمیدونم. حذف میشه یا میمونه؟ میمونه. کی برنده میشه؟ مخاطب. 499. 489. تبریک میگم به احتشامی و همراهان. 426. از 1 تا 500 300. 401. 401. شگفتی در جام حذفی کارناوال. دیدی باورم نمیشه، ولی من گفتم با قاطعیت سامان. 1% هم شک نکردم. رفیق، همکار، یعنی بابک شهرکی، امران فروزش، رضا دربندی که دوشنبه شب بهشون زنگ بزنی شنبه این اجرای برنده رو. اسمش برنده نیست، اسمش در کنار هم بودن و رفاقت. این دنیا همیشه واسه من کنک بوده و نامردی. به هر کی گفتم نوکرتم با خنجر کوبید تو این جیگرم. با آفرینش این نقش معیاری جدید برای سنجش هنر بازیگری بر جای می‌نهد و ورقی دیگر بر افتخارات سینمایی خویش می‌افزاید. کار به کاردان سپرده میشه. خدا خیلی بزرگتر از این حرفا. خیلی مبارک باشه. خیلی ممنونم. من که خیلی حال کردم. من هنوز خودم باورم نمیشه. آره منم باورم نمیشه. ما مخلصم. دیگه میدون دادین دست تو دیگه، گفتیم هر کس برنده بشه موزیک برنده میشه. موزیک مال تو. آدم میاد یاد میگیره، تجربه میکنه و واقعا شاید ما برد امشبمون رو مدیون آقای نصراللهی هم هستیم با دکور بسیار بی‌نظیرش. تو ما رو برد. درسامو پاس دادم. نمیدونم چه اتفاقی واقعا افتاد، ولی رأی مردم دیگه و دوش احترام بذاریم. چیزش نکنیم دیگه، ما باختیم دیگه. تا اون طرف دو تا استتا مهم نیست. هیچ وقت نشستی یا دراز کشیدی یا مثلا پرنده هایی که رد میشن؟ ببین من بعضی وقتا با یه دقت های بیشتری که میکنی یهو میبینی توی اون دورستا انقدر پرنده دارن بازی میکنن. وای که اون چقدر زیباست. وقتی در این لحظه داری زندگی میکنی کیفیت زندگی تو میبری بالا. هی بخوای افسوس گذشته، هی نگرانی آینده، همه چی به هم میگیره. همین خدا صاحب پرنده. آره. گنجشکک اشی مشی لب بوم ما مشین بارون میاد خیس میشی برف میاد گل نمیشی میافتی تو حوض نقاشی